بن سلمان گفته در صدد بهبود روابط با اسرائیله. اسرائیل هم گفته که در صدد ساخت نیروگاه اتمی تو خاک عربستانه. حالا نتیجه عادی سازی روابط ایران و عربستان شدش. عربستان از جنگ یمن نجات پیدا کرد با توجه به حمایت ایران، ولی $1 از عربستان به ایران پول نیامد و هیچ سودی برای ایران نداشت. این عادی سازیه. فقط فرقش نزدیک شدن بیشتر عربستان به اسرائیل و کشورهای دشمن ایرانه. خب حالا این جدا. وزیر خارجه لبنان گفته که 5 بار وزیر خارجه ایران ازش دعوت کرده که به ایران بیاد، ولی نمیتونه این دعوت رو قبول کنه. چرا نمیتونه این دعوت قبول کنه؟ چون نمیخواد دل امریکا رو بشکنه. خودش گفته چون به خاطر فشارهای داخلی و خارجی نمیتونه این دعوت رو قبول کنه. میگه دقت کنید 5 بار اینقدر ذلت. عراق هم که دیگه مثل روز روشنه دیگه، خودش گفته پول ایران رو چند میلیارد دلار پول ایران رو حاضر نیست به ایران بده به خاطر تحریم‌های امریکا. بعد شما هی بیاید بگید که ما به غرب چیز نمی‌کنیم، بها نمیدیم و فلان. این نتیجه چند سال دیپلماسی بدون غربتونه که از همه نواز شکست خوردید.